درود و شامتان شاد. پای پرسوشنید آخر خط به گونه زنده با من رشاد زریر از نور نشسته اید. کاسه خون مردم افغانستان و تعدد پرسش برانگیز نوشندگان، از طالبان منشعب و پرچالش تا اشباه زیر بیرق داعش، در حالی که گروه تروریستی داعش در بنگاهش خاور میانه نفسهای ناگزیریش را می کشد و از طرفهای گوناگون زیر فشار و حملات سرکوبگرانه است، گویاد در افغانستان فعال است و هر از گاهی برای شهروندان کشور گلیم سوگ و ماتم هموار می کند. پس از فروکشی میزان خشونتهای داعش در شرق کشور و کاهش گسترش فعالیتهایش در ولایتهای شرقی و غربی، هر چند هفته بعد یک بار سرهای سیاهی از پس کوها و پس کوچه های ولایت های شمالی به نام داعش بدر می شوند و خشونت های هم زیر پرچم این گروه رو می دهند. به تازگی انفجار انتحاری که در درب دادگاه عالی کشور رخ داد و بیش از 20 کشته و 40 زخمی بر جا گذاشت را گروه داعش به دوش گرفته و برگبار بستن و کشتن 6 کارمند کمیته بین المللی صلیب سرخ که این کمیته در واکنش فعالیت‌هایش را در افغانستان متوقف کرده است نیز به پای دولت اسلامی شام و عراق یا داعش ختم شده است. با این همه اما حضور فعالیت گروه موسوم به داعش در افغانستان گاهی گسترده می شود، گاه فرو می کشد و گاهی هم از سوی برخی آگاهان به پرسش گرفته می شود که تناقض‌ها میان اختلافات تا ائتلافات اعضای این گروه با اعضای بقیه گروه‌های حراس‌افگنی از جمله طالبان در کشور دال بر ابهام آن است. پس در واقع بینانه ترین حال حضور و فعالیت داعش در افغانستان به چه پیمانه نگران کننده است؟ با این محوریت بحث را آغاز می‌کنیم با حضور آقایان سید عبدالناصر یعقوبی، روحانی و آگاه در حوزه دین و سیاست، و همچنان عبدالشکور سالنگی، آگاه و پژوهشگر مسائل جهانی. خوش آمدید. آقای سالنگی، حمله بر دادگاه عالی و کشتن 6 کارمند صلیب سرخ را تروریستانی که اینها را انجام دادن واقعا از پایتخت داعش در خاورمیانه فرمان گرفتن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و احترام خدمت شما جناب مولانا صاحب بینندگان محترم تلویزیون نور. ما با یک چیز قطعا مخالف هستم که داعش که در افغانستان فعالیت میکنن، حالا ما مسلمتا داعش مینامیمش، چیزی که خودشان هم با این هم خود خطاب میکنن، در حالی که ابهام و سوالات هم داری که شما هم اشاره فرمودین در مقدمتون در مورد هویت ازی آدم ها و منابع تمویل کننده از اینا و همینطور ابزار و امکاناتی که اینا استفاده میکنن وجود داره. از لحاظ استخباراتی سوال های خیلی زیادی مطرح میشه. اکثرا ما از آدمایی که تقریبا در حوزه استخبارات تجربه کاری دارن کمتر میشنویم که اینا تمکین کنن به اینکه داعش، یعنی همون داعشی که در خاورمیانه است، چیزی که در افغانستان اتفاق میفته. و ما هم با این مسئله خیلی موافق نیستم که این داعش در یک حالت ارگانیک و شبکه‌ای به سر بره با او چیزی را که در خاورمیانه به عنوان داعش ما میشناسیم، و این ما را با یک مغالطه دیگه هم میکشانه که اگر داعش در خاورمیانه تضعیف میشه، جغرافیای داعش تنگتر میشه و همینطور از جوانب مختلف و فرموده شما سرکوب میشه، پس اینا از یک تونل میان در افغانستان و در اینجا به جهاد و به مجاهدت و به رفتن به بهشت و به فرستادن به دوزخ میپردازند. ما با این مسئله مخالف هستم چون نمیتونه او داعشی که در خاورمیانه کارویژه مشخصی داره برای خودش. حالا این کارویژه مشخصی را که ما میگیم برای داعش در خاورمیانه چند تا موضوع در پی داره. اولی که داعش گروهی برخواسته از متن ساختار اجتماعی سیاسی خاورمیانه است که علیه نظام‌های که این نظام ها به نحو سرکوب کرده آمال و آرزوهای یک طیف بسیار بزرگی از مردم در خاورمیانه در عراق و سوریه، مثلا سونی ها را، از اینا بوده باشه و اینا در واکنش به این سرکوب آمدن
جبهه تشکیل دادن تحت نام داعش که البته حالا میگن دولت اسلامی باید بگیم داعش نگوییم. و بحث دیگه که در زمانی که دیکتاتورها در خاورمیانه بساطشان برچیده شد که اینا یک نوع چتر امنیتی و حفاظتی را ایجاد کرده بودند و مانع می شدن بر فعالیت گروه های اینچنینی، گروه هایی که خیلی میخوان ایدولوژیک بسازن محیط خودشان را، دینی بسازن محیط خودشان را، و گویا اسلام تقریبا داره تضعیف میشه و ما باید دوباره اعاده کنیم حیثیت و جایگاه اسلام. ای دیکتاتورام رفتن و چنین فضای برینا مساعد شد. بحث سیومه که خیلی دوچار ابهام است ایست که داعش یعنی یک وسیله که آمریکا ساخته، غرب ساخته، مثلا عربستان سعودی ساخته و ترکیه ساخته و اینا در پی تضعیف نظام ها یا رویکردهای شیعی مذهبی در سطح خاورمیانه هستند و بخصوص تضعیف جایگاه ایران هستند. و آنچه هم که گفته میشه نهایی ترین هدفی که برای داعش ترسیم شده، یعنی با توجه به این چیز بحث سیومی خدمتان عرض کردم، ایست که باید نظام ایران از بین برده شود توسط امت یک گروه. اما اگر روشن‌تر بحث بکنید، اینکه داعش افغانستان داعش خاورمیانه نیست به چه معنا؟ داعش شما بهتر میفهمید که یعنی دولت اسلامی شام و عراق و دو داعش و سه داعش که البته دیگه در جهان وجود نداره. پس اینهایی که خون مردم افغانستان را زیر بیرقای سیاهی داعش مینوشند کیها هستند؟ حکومت افغانستان که داعش میشناسشان، همپیمانان بین المللی افغانستان که داعش میشناسشان، آسیای میانه با سرکردگی روسیه که نگران حضور داعش است و واقعا گویا تهدید میشه از نشانی افغانستان، و حتی آمریکا و حالا همه همپیمانان ما هم در قطار حکومتدارای ما داعش میشناسه اینها را و یک سری گام های را برای سرکوبی اینا در افغانستان برداشتن. پس اینا کی هستن؟ ببینید، ما او چیز را خدمتتان عرض کردم، میخواستم این نتیجه را بگیرم که ما کمتر میتونیم یک رابطه ارگانیک، یک رابطه سنجیده شده و شبکه‌ای بین امو داعش که در خاورمیانه است که سه تا به اصطلاح آبشخور و سه تا منبع میشه برش تعریف کرد، با او چیزی که در افغانستان انجام میشه که خیلی دچار ابهام است و سوال برانگیز است متفاوت است و اینا در یک همبستگی و پیوستگی بسر نمیبرند. دلیلش هم خیلی واضح است. خب میشه گفت چی کاری در افغانستان انجام شوه که برای از او داعش مفید تمام شوه؟ به نظر به هیچ چیزی. اگر تمام دولت افغانستان سقوط داده شوه، باز هم چیزی از حملاتی که در اونجا بالای داعش انجام میشه و وضعیتی که بالای داعش در اونجا حاکم است کم و زیاد نمیکنه. پس میمونه بحث خود ما باید بحث خودمون رو بریم در این کانتکست خود ما بحث بکنیم. وقتی ما اگر ما بخوایم که یک ارتباطی با او داعش ایجاد بکنیم بین داعش در افغانستان است، ما دوچار یک نوع مغالطه میشیم و ابهام میشیم و تحلیل ما به گونه میشه که اصلا بعض در اونجا بوده و کارش یک شاخهش یا یک نمیفهم که گوشه از او در اینجا هم اتفاق میفته. بقیده ما آنچه که در افغانستان اتفاق میفته بحثش مستقیماً برمیگرده به تحولاتی که در خود افغانستان در شرف وقوع است و در گذشتن به وقوع پیوسته. در افغانستان یک گروه به نام طالب مستقر است، فعالیت داره، بخشای بسیار بزرگی از مملکت در اختیار داره، مردم هم پشتیبانی از این گروه هستند. یعنی ما یک نوع همسویی بین مردم و بین طالب در اکثر جایی که طالب حاکم است مشاهده میکنیم و اگر چنین چیزی نمی بود طالب نمیتونست دوام بیاره با امکانات ضعیف و ناچیزی که داره در مقابل دولت افغانستان. اما این طالب کم کم داره یک بازسازی استراتژیک و هویتی و همینطور بازسازی کارکردی میکنه خودش در مقابل تحولاتی که در افغانستان و در منطقه در شرف وقوع است. به این معنا که طالب میآید امکانات جدیدتر را جذب میکنه، خودمون منعطف‌تر می‌سازد در مقابل جذب امکاناتی را که انجام داده. مثلا طالب میایه از روس امکانات می‌گیره، از ایران امکانات می‌گیره، از چین امکانات می‌گیره و معطوف به دیدگاه‌ها و رویکردهای همین کشورها عمل می‌کنه در افغانستان که این تقریبا در تحلیل نهایی مخالف است با آنچه که آمریکا در اینجا انجام می‌ده. یعنی این کشورهای اطراف ما برای از اینکه حضور آمریکا را در افغانستان تحت فشار قرار بدن تا آمریکا تمکین بیشتری بکنه با خواستهای از اینا در افغانستان، میان از طالب استفاده میکنن و طالب هم چون نیاز در یک نیاز دو طرفه قرار داره، هم طالب همین کشورها بنان
سود دو طرفه میرسه، هم طالب تقویه میشه، بازسازی میشه، برش ورشه داده میشه، جایگاه داده میشه و همین کشور رو میتونن به اهداف منافع خود میزنن. اما آنچه که در این وسط میاد داعش با عنوان مخل از این وضعیت عمل میکنه. یعنی به نوعی ما میخوایم این خدمتتون عرض بکنیم که داعش آمده به عنوان یک مخل بری وضعیتی که کم کم داره در افغانستان شکل میگیره، یعنی طالب منعطف‌تر، کمتر ایدئولوژیک‌تر، کمتر مستعدتر با استفاده از ابزارهای کشنده مثل مثلا حمله اینطوری که دوستی روز پیش انجام شد، به عنوان یک گروه سیاسی که این گروه سیاسی تاثیر بسیار کلانی بر وضعیت جاری در افغانستان و حضور امریکا بگذاره. اما وقتی که داعش میاد چنین کاری بکنه، بقیده ما میخواه این زنجیره را بشکنانه، یا این داعشی که فعلا آمده چنین کار انجام میده بخشی از این طالب است که با این روندی که جدیدن شکل گرفته مخالف است و میخواهد جدا از اینو عمل بکنه، یا ای که این داعشی که وجود داره این گروه هایی که در اطراف افغانستان اینا مستقر بودن و فعلا در اون مناطق دیگه جای پا ندارن، مثلا در آسیای میانه دیگه این گروه ها کمتر میتونن فعال باشن، به دلیل از اینکه روسیه و این کشورهای منطقه اینا مستقیما اینا رو مورد سرکوب کردن و از کشورهای خود راندن. شما ببینید اعضای حزب اسلامی حرکت پس اسلامی پس با پرسش اولی خودتان پاسخ ندادید، به نظرتان که دنبال چه چیزی هست داعش در اینجا؟ حالا با توجه به جغرافیای افغانستان و دورنمایی که داعش برای خودش تصور کرده، فکر نمی کنید که اوضای کنونی و شرایط کنونی افغانستان مساعد به نظر برسه برای داعش تا اینکه بیاین افغانستان را به عنوان سکوی پرش به سوی آسیای میانه و گسترش جغرافیای خودشان استفاده بکنن؟ میبینید ما پیشتر که خدمتتون عرض کردم که سه تا منبع داعش در خاورمیانه داره، پس او داعش کارویژه‌اش هم خاورمیانه است. اگر شکست بخوره، اگر کامیاب شوه، در همون کانتکست باید بحث شوه، در همون کانتکست جواب میده. اما میره خدمتتون عرض میکنم که داعش میاد در افغانستان که چی کنه؟ حکومت بسازه؟ نه خیر. داعشی که میای حمله اینطوری انجام میده، کارمندان صلیب سرخ میکشه، هدفش با هدف طالب متفاوت تر است. طالب در پی نظام سازی در افغانستان است. طالب میخواد بدیل از این نظام باشه که قبلا بوده یک نظامی. داعش نمیخواد چنین چیزی باشه. داعش دایره استقرار حکومت در افغانستان نداره. پس میای حمله انجام میده، شهروندان عادی رو میکشه، مثلا کارگران یک نهاد بین المللی سلجی رو میکشه، بدلیل از اینکه بخواد اوضاع را در افغانستان متشنج بسازه، اوضاع را در افغانستان در هم و بر هم بسازه که تا حداقل از این در هم و بر همی اوضاع به نفع اینمی گروهی که فعلا به نام داعش شکل گرفته به نفع ازی شود. یعنی او زنجیری که بین طالب و این گروه ها ایجاد شده این زنجیره هم بشکنه، این زنجیره که بین افغانستان و طالب از طریق کشورهای منطقه ایجاد میشه این زنجیره هم بشکنه. بنابراین در صحبت آخر خدمتتون میخوام عرض کنم که افغانستان باید آرام نباشه. افغانستان باید کشور باشه که در اینجا بحران موج بزنه. حالی که از این موج بحران کی خوبتر استفاده کرده میتونه این بحث بعدی است. خیلی سپاس جناب یعقوبی صاحب، بیت این بحث را با شما ادامه بدم که شما فکر میکنید که میان داعش خاورمیانه، شام و عراق و بالاخره پایتختش در موصل تا داعشی که در گوشه و کنار افغانستان هر از گاه سری سیاه بدر میکنه از زمینهای افغانستان، یک رابطه ارگانیک نمیشه سراغ کرد که وجود داشته باشه میان این دو؟ و با توجه به کارویجه ها و اولویت هایی که داعش بر مبنای فلسفه وجودیش در خاورمیانه روی کار آمده و فعالیت میکنه با افغانستان خیلی متفاوت است، فکر میکنین شما هم؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین، به نام خالق انسان ها و خالقی که انسان را به صلح و زندگی مسالم تامیز تشویق کرده، و درود فراوان بر روان منجی عالم بشریت حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله، بارزوی سعادت مسلمان های دنیا و تمام بشریت و مخصوصا ملت افغانستان. بعقیده ما داعش یک پدیده است که توسط ابرقدرت ها برای تعقیب اهداف خاص در خاورمیانه به وجود آمده، و رابطه میان داعشی که در سوریه و عراق است و افغانستان هم یک رابطه واحد و تعقیب اهداف واحد میتونه باشه. و مراد از تعقیب اهداف خاص توسط تچ و تضاد منافع ابرقدرت ها و کشورهایی که در صدد
تسلط بر چاه‌های نفت و منابع و تسلط بر خاورمیانه و ساختن پایگاه‌های نظامی و تسلط بر تعدادی از مسائل ارزشی کشورها هست. این رابطه میتونه یک رابطه تنگاتنگ باشه، به خاطر که منبع اینها واحد است. تعقیب اهداف از طرف خود اینها صورت نمیگیره، اینها آلی دست هستند و عمل میکنن به کسانی که اینها را تمویل میکنن و به فرمان اونها. بدین جهت است که وقتی که تضاد منافع پیش میآید، میبینیم که خود ابرقدرت ها و یا کشورهایی که یک پیمان را میسازه، یک منعقده را امضا میکنه، اونا عملا خود زیر نقص میکنه. به عنوان شاهد مثال، پیمان آتلانتیک شمالی ناتو منعقده 1949 در بروکسل یک پیمانی هست که در یکی از موادش آمده که اگر یک حرکت ضد منافع یک کشور عضو انجام میشه، کشورهای باقی عضو پیمان او را حمله به خود تلقی بکنه و در صدد باشه تا دفع بکنه او گروه را یا او پدیده ای را که خلاف منافع یک کشور عضو عمل میکنه. اما ما میبینیم در میدان عمل این نقص شده. در مسئله ترکیه و سوریه که عضو پیمان است، این نقص شد. تچ و تضادی که با منافع آمریکا پیش آمد و منافع روسیه پیش آمد، این پیمان کاملا در عمل نقص شده و هیچگاه عمل نشده. کشورهای ابرقدرت در صدد این هستند که به هر قیمتی که میشه منافع خود را در یک جای تأمین بکنند. لذا داعش امروز سیاستمدارا کاملا ایر تحلیل میکنند و ملت هم به این باور رسیدند که در افغانستان از طرف کشورهای همپیمان افغانستان اکثر اینا تأمین میشه و تمویل بشه و این آمده تا منافع خاصی را همونطور که جناب سالنگی سی اشاره کرد تعقیب بکنه. لذا من معتقد هستم که داعش یک پدیده است که از طرف ابرقدرت ها و کشورهای همپیمان افغانستان به وجود آمده و این برای ای که بتونه گستره پیدا بکنه حتما تعقیب میشه این اهداف. پس در افغانستان شما بستری را سراغ دارید با توجه به همسویی و تضاد منافع ابرقدرت هایی که میتونیم داعش را ابزار اونا قلمداد بکنیم که افغانستان میتونه بستر برای اونا باشه که اونا حتی از چند کشور مثل پل عبور بکنن و بیان افغانستان را انتخاب کنن؟ این بسیار یک چیز واضح است که امروز افغانستان میدان بسکشی سیاست های دنیا است و روسیه در اینجا مسئله داره، آمریکا در اینجا مسئله داره و اهداف داره، کشورهای که همپیمان از اینا هستند در اینجا با اینا همپیمان اهداف داره و این اهداف کاملا گره خورده و اینا هر کدامشان در صدد هستند تا توسط گروه های بتونه تسلط خود را و اهداف خود را تسلط خود داشته باشه و اهداف خود را دنبال بکنه. همانطوری که امروز در مورد طالب تحلیل ها وجود داره که روسیه به شدت حمایه میکنه، چین حمایه میکنه، کشورهای همپیمان از اینا که منافعش گره خورده حمایه میکنه و این طرف هم داعش چون فعلا در یک تضاد است از نظر سیاسی و تمویل کننده با طالب ها و ما و شما دیدیم و شنیدیم که در اکثری از ولایات و در بعضی نقاط گاهی جنگ های فیزیکی بین اینا رخ داده و افراد بین اینها کشته شده. این خودش بیانگر این است که تضاد باداران و یا تمویل کنندگان و یا کسانی که اهداف خاص را تعقیب میکنه در اینجا تعقیب میشه. اما ما در لذا فهرست سیاستمدارای ما خلاف دیدگاه شما و همسو با دیدگاه سالنگی سپ کسانی را داریم مثل رئیس پیشین امنیت ملی که به صراحت میگه داعش در افغانستان وجود نداره، اصلا حضور نداره و گروه ها یا گروهک های کوچکی از بازوی آیسایی که میشه بازم آبشخورشان را در پاکستان سراغ کرد وجود دارن که زیر بیرق داعش میان خشونت میکنن. اگر وجود داعش ما امروز در افغانستان منکر شویم، در حقیقت برخلاف حقایقی که به وقوع پیوند در کشور مخصوصا حرکات اخیر و انفجاری در پیش سر محکمه شد، کشته شدن کارگران صلیب سرخ و غیره که اینا رو طالبا به دوش نگرفتن و مستقیم داعش به دوش گرفتن، اینی که میاین یک عده این قضایا را به نحوی میخواهند رقم بزنن تا در هنگام تسلط وظیفه بخواهند خود را مسلط بر اوضاع نشان بدن و یا اینکه اظهار و دیدگاه شاید خلاف مصلحت باشه برایشان برای راضی نگه داشتن یک ایده. این بحث جداست ولی شما یک واقعیت است. میکنید که داعش افغانستان بازوی آیسایی باشه؟ دقیقا داعش فرق میکنه حرکتش با حرکتی که امروز طالبا داره و یا ISI داره. اما ما از نظر من چند ولایت شمالی و در چند ولایت شرقی گزارش هایی داشتیم که گروه داعش با طالبان گاه ائتلاف کردند، در یک صف قرار گرفتند، گاهی هم اختلاف کردند، جنگیدند و یکدیگرشان را کشتند.
ای تناقض به چی معنا است؟ این تناقض به این معناست که اونایی که با هم ائتلاف کردن، اونا خود طالبا بوده، روی یک سیاست های خاصی اینا نام یک در داعش گذاشتن و بیرق سفید بسیار تبدیل کردن و اینا خواستن نشان بدن که تنها ما مخالف دولت افغانستان نیستیم، یک تعداد کسای دیگه هم هست که اینجا حضور داره. اما ائتلافشان هم دلیلش این بوده که اینا فقط رنگ بیرق را تبدیل کردن. اما او اختلافی که هست، اختلاف حقیقی است. من معتقد هستم که حرکت داعش با حرکت طالبان در افغانستان هم از نظر هدف فرق میکنه، هم از نظر منبع تنبیل کننده و هم از نظر کسانی که اینا را ایجاد کردن. امروز شما میبینین که در اکثر جاها دولت افغانستان وقتی که گزارش میده که موترهایی که داعش سوار میشه، اسلحه که داعش داره، به مراتب او مجهزتر از اردوی ملی افغانستان است. پس از کجا میشه؟ از آسمان بارید یا از زمین روید؟ پس خودش معلوم است که یک کشور ابر قدرت پشت سر قضیه قرار داره تا داعش را خصوصا در ولایات شمالی در برابر منافع روسیه و منافع ایران و منافع همپیمانان قرار بده. و می جهت شورش های سمت شمال و من معتقد استم که دسیسه و طرحی که به جان جنرال صاحب دوستون بود و خواستن استاد عطا محمد نور و فشارهای از منظر دیپلماتیک و غیره بالای استاد عطا برای برداشتن این دو شخصیت و این دو مانع جدی که در برابر داعش در سمت شمال است، این ربطی به این قضیه داره. لذا یک پروسه بسیار قوی به نظر ما جریان داره تا داعش را به مناطق شمالی بکشانه و پایگاهی در ولایت بدخشان و غیره ولایت برای اینا ایجاد بکنه تا اینا یک خطری بالقوه برای روسیه و غیره باشه و این پروسه خاصی است. تشکر. آقای سالنگی، حالا بیت این اختلاف کم را رفع بکنید که واقعا اگر داعش را ما پروژه چند کشور یا چند قدرت همپیمان حالا در کل سیاره زمین قلمداد بکنیم، میشه موجه پنداشتش که داعش افغانستان و داعش عراق و سوریه واحد هستند، یکی دارند و یک فرمان روایی دارند و بالاخره نمیشه اینها را از هم جدا کرد؟ ما باز به این مسئله تاکید میکنم که بخشی از عوامل که باعث به وجود آمدن داعش شد در خاورمیانه عوامل سیاسی اجتماعی داخلی در خاورمیانه بود و این ما نمیتونیم پنهان بکنیم. به نوع مظالمی که گویا تصور میشد که بر بخش بزرگی از جمعیت در خاورمیانه توسط حکام ظالم و مستبد انجام میشه، خب یک حرکت انفجاریه که عکس العمل باشه علیه وضعیت اتفاق افتاد که نامش میمونیم داعش میمونیم. بخش بزرگ دیگه از این قضیه مدیریت از این روند است. این یک روند ایجاد میشه، یک روند استارت میخوره، او قدرتی که توانایی بیشتر داره از لحاظ مالی، از لحاظ تکنیکی، از لحاظ استخباراتی، از لحاظ لوجستیکی، او میتونه او را خوب مدیریت کنه، به نفع خودش بچرخونه. همین مسئله باعث شده که همه ما امریکا را متهم به این بسازیم که داعش ساخته و این را مدیریت میکنه و میکنه. امریکا در ساختن داعش اگر تردید بکنیم که امریکا داعش را نساخته باشه و عوامل داخلی در خاورمیانه موجب برانگیختن چیزی به نام داعش باشه، حداقل مدیریت از توسط امریکا میشه. خب هدف آتی و هدف نهایی امریکا از بحران در خاورمیانه، از داعش در خاورمیانه، از تقابلات ایدئولوژیکی در خاورمیانه است که باید نظام ایران از بین ببره. ببینید ترامپ، من یک روز یک دم در برنامه تلویزیون شما و جای دیگه به صراحت گفتم که آنچه که ترامپ میگه که ما باید توریسم ریشه‌کن بکنیم، بعقیده ما ترامپ میخواد که نظام ایران از بین ببره، چون نظام ایران یک نظام ایدئولوژیک خلاف آمریکاست. شاید سوال شده که خب چرا نظام عربستان از بین بره؟ خب نظام عربستان همسو با اوست. اگر نظام ایران هم همسو با آمریکا می بود هیچ مشکل نداشت. وقتی که ایران میخواد در پی به اصطلاح تکثر دیدگاه خودش در خاورمیانه بسیار مهم باشه و این همچنان دیدگاه ضد آمریکایی را ساطع بکنه، خب آمریکا جلب باید او اصل منشأ از بین ببره، ریشه اصلی را باید خوش بکنه که ایران از این بهانه‌های مختلف برای ایران میخواد تعذیرات بزنه بکنه. این مسئله را میمونیم کنار. اما بعقیده ما در افغانستان ما مشکلات سیاسی اجتماعی داخلی داریم که این برای داعش مقبولیت نداره. اصلا برای داعش نمیتونه یک کارویژه، یک سازوکار باشه که بخواد بیا در این مملکت بساط خود را گسترده بکنه و در پی هدفی باشه. هدف ما دیست که هدفمندی داعش از فعالیت در افغانستان گنگ است، مبهم است. از این جهت است که ما میگیم که داعش ابزارک است. ابزار کلام اما در افغانستان باشه. ابزار این ابزار بادارش جدای از بادار ابزاری که در خاورمیانه وجود داره هست. ببینید
ما نباید که سطح تحلیل ما را آنقدر گسترده و متورم بسازیم که اصل منشأ از گیر ما خطا بره. باقیده ما تعاملات خاورمیانه، موضوعاتی که در خاورمیانه اتفاق میفته باید در همو قالب، در همو سطح و در همو کانتکست بحث شوه و رقابت هایم که صورت میگیره به مو اساس است. معمولا در تحلیل ها اکثرا ما یک نوع اما یعقوب سه بارشان است کلش داعش است. حالا این که در کجایی از سیاره زمین سر بلند میکنه، ببینید داعش وقتی که ما میگیم در خاورمیانه، وقتی که از اروپا داعش سرباز میگیره، او آدمی را میگیره که در اروپا میشینه میبینه که خب انسان دچار انحراف شده. خب به این یک مسلمان و به عنوان یک مسلمان و یک کسی که از طرف خدا وظیفه گرفته حق داره که دچار علیه ازی بیسته. و همیست که در خاورمیانه وقتی که ما داعش میگیم از 80 تا 100 میلیارد جمع شده. پس یه هدفمند است. خب بیا در کانتکست جدا بحث میکنیم. در افغانستان داعش افغانستان کی است؟ این همه امکاناتی که حتی فربهتر از ارتش ملی افغانستان داره را از کجا میکنه و از کی دستور میگیره و در پی چی هست؟ میند ما با یک چیز دیگه هم خیلی موافق نیستم که داعش در افغانستان امکانات گسترده داره. داعش در افغانستان امکانات ناچیز داره. داعش در افغانستان فقط فعالیت تخریبی داره، فعالیت جبهه‌ای نداره. شما به عنوان خبرنگار در تلویزیون شاید هیچ روزی گزارش پخش نکرده باشید که داعش در یک گلسوالی حمله کرد و نیروهای امنیتی افغان مثلا عقب راند. چیزی را که در مورد طالبان ما کاملا مشاهده میکنیم، طالبان حمله میکنه یک گلسوالی را میگیره، یک ولایت را میگیره. ما در اچین ننگرهار پایگاهشون را داشتیم که چندین بار نیروهای امنیتی حمله کردند و بالاخره خیلی بد دشواری تونستن که اونا را کاهش بدن. در ننگرهار در یک دره غیر مسکونی تر مثلا یک چند نفر جمع شوره، ما نمیدونیم جبهه تلقی بکنیم. جبهه زمانی میگیم که شما یک حوزه جمعیتی گسترده را در اختیارتون داشته باشید. مثلا طالب قندوز در اختیار داره یک حوزه جمعیتی گسترده است، بغلان در اختیار داره یک حوزه جمعیتی است، هلمند در اختیار داره، در قندهار داره، در ننگرهار داره، در بس نقاط افغانستان داره. و این نشان میده که طالب یک موجود ملموس عینی و دچار هدف و دارای هدف برای یعنی افغانستان هست. چون طالب در اینجا یک حکومتی داشته، دوباره به خاطر آوردن حکومت میرزم. اما ببین آقای سالنگی، در فرایند دو سالی که حضور داعش در افغانستان حالا روی زبان ها شده و عملش را ما دیدیم، چندین حمله انتحاری با کشتارهای خیلی کلانتر از کار چند ساله طالبان، مثلا دیمزنگ یا با اهداف خاص، مذهب خاص و تبار خاص که طرف قرار داد، و تا دیروز که بالاخره در جوزجان و در کابل اتفاق افتاد و داعش به دوش گرفت، تا اچین ننگرهار و بلخ و چندین ولایت ولسوالی های دیگه که داعش یک سری تحرکات نشان داد، به نظرتان اینا کوچک است واقعا؟ من خدمت شما فقط یک چیز عرض میکنم که داعش در افغانستان میخواه وضعیت خراب بسازه، یعنی وضعیتی را که بس طرف ثبات بره این وضعیت از بین میبره. اما ما در کانتکست افغانستان که بحثش میکنیم، بس به مو تاکید داره که دیگه داعش بخصوص این ثباتی را که یک حالت بومی برای خود داشته باشه. یک نشست که پیش رو است که قرار است برگزار شوه در مسکو، در مسکو ایران و چین و خلاصه هند و افغانستان همه بیان دعوت شوند. این به این معناست که خب در افغانستان میخواد یک ثبات بومی شکل بگیره، آنچه را که آرزوی هم افغانستان هست، مردم افغانستان، و هم آرزوی کشورهای منطقه است. این ثبات بومی باید از بین بره در افغانستان، یا این ثبات بومی باید خدشه‌دار شود، یا علیه این ثبات بومی باید اقدامات شود. ما تا حالا به این جواب نرسیدیم که واقعا این داعش که در افغانستان است و میایه یک انفجار اینجا انجام میده، یک انفجار اینجا و یک چند نفر اینجا میکشه، برای هدف چی کسی کار میکنه؟ ما به عنوان یک کسی که تحقیق میکنم، پژوهش میکنم، باید اول بیایم این را بررسی بکنم که بالاخره این وضعیت وقتی که به این شکل شوه، هدف کدام کشور، هدف کسانی مثل رئیسی پیشین امنیت ملی که میگن که آیسای پاکستان هست، ایرم نمیتونه قناعت بخش باشه برای شما؟ اینه، برای ما یک کشور، اتهام بالای یک کشور نمیتونه قناعت بخش باشه. یک کار تحقیقی نیست، یک کار استخباراتی است. نمیفهم که اونا شاید به اطلاعات موثق‌تری دسترسی داشتن که من ندارم. اما اتهام حمایتشون از طالبان را که ببینید، شما قبول میکنید؟ ببینید، در اینجا یک فرض دیگه هم مطرح میشه متاسفانه خلاف از این که وقتی میایه مثلا در افغانستان یک انفجاری صورت میگیره و این دفعتن نسبت داده میشه و به داعش، و یک داعش هم میایه این مسئولیت به عهده میگیره،
ما از لحاظ تشکیلاتی ای داعش تا حال ندیدیم در جای، از لحاظ موجودیت مثلا سایبری ای داعش وضعیتش معلوم نیست که این خبر، این گزارش یا این تاییدیه از کجا پخش شده، نداریم دیگه. اما دست کم از نشانی داعش اصلی رد نشده تا حال. ببینید ما وقتی کارار نداریم پس یک گمانه که من میخوایم او را خودم قبول کنم حداقل چی برسه برای دیگرها، ایست که در خود افغانستان کسایی است که کاری انجام میدن به نام داعش که بالاخره گناهش بفته به گردن یک کسی دیگری ملامت شوه اون نفر. این کسا در درون دولت پاکستان بیلون... خب. مثلا پاکستان است. ببین وقتی که رئیس پیشین امنیت ملی میآید میگه که خب این کار استخبارات پاکستان است، خب خودش به وضوح میرسونه که شما اصلا میخواهید که بدون از اینکه به اصل قضیه توجه بکنین بیاین در منطقه خودتون در کشور خودتون در همین هرچین ننگرار هر جای دیگری که هست برین ببینین که واقعا می آدم کیست، فوری میندازین به گردن یک کسی دیگری که با اون مشکل دارین. پس این نشان میده که شما خودتون به عنوان ابزار از این شاید استفاده کرده باشین، شاید این کار در داخل افغانستان سازماندهی شده باشه به نام یک گروه مخربتری که یک کسی یک کشور دیگری وجهش بدتر شوه از اینکه است که تا حداقل واکنش های جهانی علیه ازو شکل بگیره. ببینید ما اماره برای اینکه به اهداف در سیاست خارجی دست پیدا بکنیم نمیایم که از ابزارهای معقول و منطقی استفاده بکنیم، همواره میشینیم که از ابزارهایی که حداقل در نتیجه ضررش متوجه خودمون شون. مردمی در افغانستان کشته شده، وحشت در افغانستان ایجاد شده نه در پاکستان. اگر قرار باشه که ببینید یک خدمت شما یک چیز دیگر هم عرض بکنم که اگر قرار باشه که داعش ما متصور باشیم که داعش در یک حالت ارگانیک و شبکه‌ای با داعش خاورمیانه باشه، خب باید در تاجیکستان، در ازبکستان، در خود پاکستان باید فعالیت داشته باشه دیگه. خب چرا پس تنها در افغانستان چنین چیز است؟ خود همین مسئله یک سوالی را میرسونه که بالاخره همین داعشی که در افغانستان است یک ابزارک است برای رسیدن به منافع. حالا عرض کردم خدمتتون پیشترم که این که منافعی که هست این نیاز به زمان است، نیاز به تحقیق بیشتر است، نیاز به شکافتن بیشتر موضوع. تشکر یعقوبی صاحب. سالنگی صاحب گره حضور داعش در افغانستان در ذهن ما دست کم به عنوان پرسشگر خیلی کور کردن. حالا شما یک مدرک قناعت بخشی برای این که این گره را در ذهن ما و بیننده ها بکشایید دارید که بالا داعش واقعا در افغانستان حضور داره و نمیشه فعالیت هاشه و این گستردگی این کار کرد؟ بله، ما تا جایی را پیشترم چیزی که در ذهنم میرسید خدمتان عرض کردم و بازم تأکیدیم بر ایست که خب چیزی که سالنگی صاحب گفتی که داعش یک ابزار است، قبول ابزار است، طالب هم یک ابزار است، نه به عنوان یک ابزار تنها بلکه پسوندی ابزار بسیار قوی است، اهداف بسیار عمیق در اونجا وجود داره. افغانستان میدان بسکشی سیاست های دنیاست و امروز هند، پاکستان، همپیمانان امریکا، همپیمانان روسیه، شرق و غرب در اینجا یک بسکشی های را دارن و منافع خود را جستجو میکنن. طبعا این روند سیاست همیست. اما اینه که از نام داعش پیداست که ملخصی از دولت اسلامی عراق و شام است. اگر یک نفری به عنوان کارشناسانه تر از یک فرد اینا بپرسه که خب این عراق و شام که افغانستان جز عراق و شام نیست، پس این گستردگی در کجاست؟ این اگر تأسیس شده بود به هدفی که یک دولتی را در بین عراق و شام تأسیس بکنه، دولت مشترک اسلامی را و در صدد برانداختن دولت عراق و سوریه بوده، پس این داعش با همی واژه و با همی لقب در حالی که نامش هم تغییر نکرده در افغانستان اصلا موضوعیت نداره و باید چون این چیزی نباشه. این خود به خود پیداست که دستهای مرموز ابرقدرت‌ها این گروه را کشانیده به عنوان یک گروهی که با حرکات افراطی و تندتر و خشن‌تر نسبت به طالبان وارد عرصه شده و امروز وقتی که نام داعش پیش میآید به قول ما ملاها که آب وقتی که باشه تیمم باطل میشه. یعنی دیگه مردم طالب را با همو حرکات تندش فراموش میکنن. اجازه دهید من این نکته را یک کمی تشریح کنم در همین مورد. پس اینجا هست که خود به خود پیداست که داعش چند تا هدف خاص در افغانستان تعقیب میکنه. خب. و خودش بیانگر این هست که پشت سر این قضايا دستهای بسیار بزرگ و کشورهای بسیار پرقدرت. همون دستهایی که پشت داعش خاورمیانه است. دقیقاً همو هست و همو دستهایی خب که داعش ایجاد کرد، داعش ایجاد کرد برای ای که اهداف خاص را در سوریه علیه ایران و کشورهای هم پیمانش روسیه و غیره تعقیب بکنه و امروز جنگ سوریه خود به خود آینه تمام نمایی برای وجود داعش است که کی ساخته و کی حمایه میکنه و کی بمبارد میکنه داعش را و چه کسانی سرکوب میکنه. بارها ترکیه، روسیه، ایران، امریکا و امثال اینا روی داعش دعوا داشتن و این داعش خودش معلومه که توسط کی تمویل میشه و ظهور کرده.
او کسی که داعش را به مرحله ظهور رسانده زمانی سرکوب میکنه که علیه منافع خودش حرکت بکنه. خب حالا اهداف داعش در افغانستان، اهدافی که داعش در افغانستان داره، یکی ای است که در صدد است تا جنگ های فرقه ای را در میان مسلمان ها ایجاد بکنه. همونطوری که شما دیدین که وقتی که در داخل یک مسجد هم بمب گذاری میشه، مسئولیتش داعش به عهده میگیره و فرقه خاص را و پیروان مذهب خاص را اینا بیشتر تحت آماج قرار میده و جان اونا را میگیره و میکشه و این خود بیانگر ای هست که بخواید جنگ های مذهبی را و تنش های مذهبی را و فرقه جنگ های فرقه ای را در افغانستان را بیندازه و از این طریق بتونه یک بدنامی را برای اسلام از طرفی ایجاد کنه برای مسلمین و از طرف دیگه هم بتونه به او منافعی برسه که ایران و کشورهای دیگه ای که نقش مذهبی فرهنگی داره و گویا یک مذهب خاص و پیروان یک مذهب خاص متهمن به حمایت فرهنگی و سیاسی ایران در افغانستان، اینا را هدف قرار بده و از این طریق بتونه موفقیت هایی را داشته باشه. لذا این مسئله خودش بیانگری از این است که داعش یک گروه ضعیف در افغانستان نیست. داعش یک چیزی نیست که بیرق سفید را طالبان پیاده کرده باشه و نام خود تغییر بده. خب اینا توجیه بر این که میتونه حضور داشته باشه، اما دلایل مستند مبنی بر حضور داعش که کارهای کلان روشن کرده باشه کدام ها هست به نظر من؟ معتقد هستم که اگر حکومت وحدت ملی در همین سال جدیدی که در پیش رو داریم خود را یک مقدار جمع نکنه و سیاست خارجی خود را ترسیم نکنه و اردوی ملی خود را تقویه نکنه، شما خواهید دیدید که داعش در سال آینده در افغانستان بیش از آنچه ما تصور میکنیم ظهور خواهد کرد که حتی برابر طالبان و طالبان را تحت شعاع قرار خواهد داد. اصلا پروشه روان است تا طالب را نقشش را ضعیف کنه و طالب دیگه کارآمدی برای اقتدار نداشته باشه و اینا را بیارن جاگزین بکنه. این پروسه جریان داره، خواه نخواه، چی شما قبول داشته باشید فعلا یا نه، یک حقیقت است که اگر در سال آینده حکومت وحدت ملی مرزهای خود محکم نکنه و علیه آنانی که منافع ملی را در افغانستان در مخاطره بیندازه اقدام جدی صورت نگیره، هم احتمال داره که تنش‌های قومی و فرقه‌ای و مذهبی خدای نخواسته در افغانستان بالا بکشه، آتش شعله شعله یاتش، و هم احتمال داره که داعش به عنوان یک پروسه در ولایت شمالی بیشتر نفوذ بکنه و او وقت است که شاخهای شرق و غرب یکدیگر تهدید میکنه و منافع ملی افغانستان کاملا در این گرد و در این خاک تیره و کشمکش مفقود خواهد شد و از بین خواهد رفت. تشکر. آقای سالنگی، پس از حمله آلا داعش بر دادگاه عالی، سخنگوی کاخ سفید ابراز غمشریکی کرد با مردم افغانستان و تداوم حمایت های آمریکا را بر با افغانستان تاکید کرد و آقای ماتیس وزیر دفاع جدید هم در تماس تلفنش با آقای غنی ادایی ادامه همکاری های آمریکا کرد و همچنان مشاور امنیت ملی در بروکسل به سر میبره و نمونه های دیگه ای که در بیرون از افغانستان در پی ثبات افغانستان جریان داره و برجسته تر از این همه میزی شش رخه ای که یک رخش افغانستان است و شاید یکی از بحث های خیلی داغش حضور داعش در افغانستان با توجه به تضاد منافع کشورهایی که در این میز اشتراک میکنند و نگرانشان از داعش است. حالا چشم انداز شما از چگونگی حضور داعش یا گسترده تر میشه یا فروکش میکنه یا از بین میره در دست کم سال 2017 و سال 96 چی است؟ امریکا متحد است برای کمک بر افغانستان، نه ای که افغانستان سیویز جور شوه، اما امی دولت باید زنده بانه، امی دولت باید به عنوان نماینده رسمی افغانستان در مجامع بین المللی و در خاک خود افغانستان قوام داشته باشه، استقرار داشته باشه، ایره کمک میکنه و این الزاماً به معنای ثبات دائمی در افغانستان نیست. بحث دیگه ای که طرف دیگر قضیه که فعلا شکل گرفته روسیه و چین و پاکستان و ایران و ای کشورهای دیگه هستن و افغانستان هم شامل، اینا هم نمیتونن به ثبات درازمدت به افغانستان کمک بکنن چون آمریکا چنین چیزی رو نمیخواه. من عرض کردم خدمتتون که ما دو نوع ثبات داریم، باید این تعریف تفکیک بکنیم. یک ثباتی است که در افغانستان آمریکا میخواد، یک ثباتی است که در افغانستان کشورهای خلاف آمریکا میخواهد، سردستشون روسیه است. پس این دو تا ثبات میان در افغانستان با هم دیگه برخورد میکنن و ما بی ثباتی رو تجربه میکنیم، اما این به معنای نابودی دولت و نابودی نظام در افغانستان نیست. هر دو طرف نظام و دولت افغانستان را کمک میکنن چون همین نظام و همین دولت است که حداقل تضمین میکنه حضور آمریکا را در اینجا و از طرف دیگه همین نظام و همین دولت طرفی میشه برای کشورهای دیگه که بیان حداقل در افغانستان نفوذ داشته باشن، فعالیت داشته باشن و کنترل داشته باشن بر وضعیت افغانستان. این مسئله بس داعش میمونه.
به عقیده ما داعش در افغانستان نمیتونه استقرار پیدا بکنه، قدرت بگیره مانند طالبان، با چند دلیل خیلی مهم. اول، داعش نمیتونه از مردم بومی افغانستان به صورت گسترده سربازگیری بکنه، امکان داره سربازگیری بکنه ولی مانند طالب بیکاره کرده نمیتونه. داعش نمیتونه شهرهای افغانستان را سقوط بده مثل طالب بر مراکز عمده جمعیتی و استراتژیک در افغانستان مسلط شود. دو، داعش نمیتونه منابع تمویل کننده کننده بومی در افغانستان به خود پیدا بکنه، مثلا مواد مخدر. طالب این منبع را در اختیار داره، در المند قرار زمینا در اختیارش است، میکاره سودا میکنه، از اونجا پول میگیره، حالا دیگران کمکش میکنن ور سره. این مسئله است که داعش در افغانستان فضای مانورش خیلی تنگ است. اما ای که داعش میاد انفجار میته، داعش میاد در یک گلسوالی پایگاه میگیره و بیرق بالا میکنه، رادیو نصب میکنه، ایجاد میکنه، این به معنای قدرتمند بودن داعش نیست، به معنای ضعف دولت افغانستان است. یا به عبارت دیگه، به معنای که البته این بدبینانه تر است، به معنای نادیده گرفتن دولت افغانستان از این وضعیت است. و الا با 4 تا سرباز هم میشه که چند تا داعش از بین برد، دواند و متواری ساخت. پس به اون اندازه که یعقوبی صاحب نگران حضور داعش در سال آینده هستند شما نیستید؟ نه خیر، من نگران حضور طالب در افغانستان در سال آینده چی که در سالهای آتی هستم، چون زمینه اجتماعی سیاسی برای حضور طالب مساعد است. طالب در هر جای آغوش باز در اختیارش است. خب، که اگر جنبندی کنید، تحلیل های شما چی نشان میده که این ابزارک که شما تعریفش کردید داعش را، در قبال این قدرت ها چی تصمیم در قبال سرنوشتش خواهند گرفت؟ از بین میبرنش در افغانستان یا همین گونه به دلیل ضعف حکومت افغانستان به ذمه شما این داعش با همین نفس های کم و کوتاش ادامه خواهد داشت حضورش؟ ببینید، به هر میزانی که این دو تا ثبات با هم دیگر برخورد بکنن، فکر کنید که داعش، ما فعلا داعش میگیم، شاید سال دیگه اگر ما شما اینجا بحث کنیم یک چیزی دیگری باشه، با تشکیلات دیگری، با یک رنگ بیرق دیگری. بر میزونه که این دو تا ثبات با هم دیگر برخورد بکنن. و در اینجا دولت افغانستان است که باید بیایه علیه در برابر این دو تا ثبات روش بومی خودش اتخاذ بکنه که درجه آسیب پذیری خودش کمتر بسازه. آسیب پذیر که هستن و الا ما همچنان شاهد حضور ده ها گروه دیگر در کنار داعش و در کنار طالب در افغانستان خواهیم بود. تا حداقل ما به صورت مشخص نمیتونم بگم منافع کی تامین شه، حداقل این دو تا ثبات با هم دیگر برخورد میکنه و در برخورد این دو تا ثبات آنچه که ضرر میبینه، آنچه که رنج میبره، آنچه که قربانی میگیره افغانستان از مردم افغانستان. تشکر. در چند جمله یک جنبندی شما هم داشته باشید. من باز هم تاکید میکنم که حکومت وحدت ملی ما اول باید سیاست داخلی خود را درست بکنه و اختلافات باید به صفر برسه یا به حداقل برسه، و بعد از او متوجه ظهور گروهک ها باشه و هم پیمانان خود را باید حکومت وحدت ملی سرش فشار بیاره که وقتی که شما با ما پیمان امنیتی امضا کردین، ظهور گروه ها چی معنا میده؟ هم پیمانان غربیش، البته هم پیمانان غربیش را. برای سرکوب داعش مثلا از هم پیمانان تازه مثل روسیه و ایران و اینا کمک نگیره؟ چرا، البته کسایی که هر کسی میخواد به ثبات افغانستان کمک کنه، به عقیده ما باید افغانستان آغوشش باز باشه برای کمک مثبت در افغانستان و تامین امنیت. اما بیشتر اونایی که پیمان امنیتی امضا کرده، اونایی که گفته که ما تا رسیدن افغانستان به ثبات دائمی در کنار شما هستیم و امروز متهم برای ظهور داعش، اونا باید تحت فشار قرار داشته باشند تا جواب واضح و روشن برای مردم افغانستان و حکومت افغانستان اونا داشته باشند. تشکر زیاد از شما. سید عبدالناصر یعقوبی، روحانی و آگاه در حوزه دین و سیاست، و عبدالشکور سالنگی، آگاه مسائل جهانی، از حضورتان در این میز و ممنون شما برای پایشتان پای این بحث آخر خط. تا درود و دیدار دیگر، سربلند باشید.